میگه که شما بیا این کتابی که بهت میدم رو بخون. کتاب خیلی در واقع فرعی یهودیان که خیلی هم ربطش میدن به فراماسونرها. اونا خیلی آدمهای مذهبی بودن که فقط لزوما مذهب رو با جون و دل پذیرفته بودن بدون اینکه بخوان تحقیق و حالا کار خاصی روش انجام بدن. و میگه تو چی کار میکنی؟ میگه من تو آلمانم و آلمان دارم زندگی میکنم. یعنی میگه به نظر من این منطقی نیست که خدا بیاد یک سری افراد رو بذاره رو زمین که شما بخواید بهشون پول بدین. نقش پلیس خوب و پلیس بد بازی میکردن و در واقع اینا جفتشون جاسوس‌های خاخام هستن و نکنید این کارو. و اونا میگن ما این کارو میکنیم. اونا میگه خیلی خوب پس من هم اعمال قانونتون میکنم. بذار اینجا من یه کات بدم، چون اگه اینجا رو من بخوام بگم به نظرم باید تمومش بکنم. سلام، من شایانم. امروز میخوام بهتون خلاصه کتاب مسئله اسپینوزا از آقای اروین یالوم رو خلاصش رو بهتون بگم. امیدوارم که این کتاب همون قدری که خودم دوستش داشتم، همون قدری که خود نویسنده واقعا عاشق شخصیت اسپینوزا بود، شما هم دوستش داشته باشید. آقای اروین یالوم یک روانشناسی هستش که احتمالاً شما با چند تایی از کتاباش آشنایی دارین. وقتی نیچه گریست مشهورترین کارش هست درمان شوپنهاور. یعنی کلاً به فلاسفه خیلی علاقه داشتن و حالا کتابای دیگهشون که بیشتر زمینه مستقیما تراپی داره و تمام کتابهاشون معمولاً یک مفهومی از درمان درونش هست. یعنی وقتی شما کتاب رو میخونین حس میکنین بعدش که حال دگرگونی داره. راجع به مسئله اسپینوزا هم به همین شکل هست، اما به خاطری که بعد تاریخی این رمان بیشتر مد نظر آقای اروین یالوم بوده، بیشتر به جنبه تاریخی، مذهبی و فلسفی رمانشون بیشتر پرداختن تا اینکه درمان و تراپی باشه. حالا بریم راجع به اینکه این مسئله اسپینوزا چی هستش یکم فکر کنیم و صحبت کنیم، ببینیم به چه صورتی هستش. ببینین این رمان از دو بخشی ساخته شده. قبل از هر چیزی احتمالاً خیلی از قسمت‌ها و اتفاقاتی که داخل رمان شما اگر بخونید یا الان ببینید متوجهش بشین یک حقیقت تاریخی هست. یعنی یه سری اسنادی وجود داشته که این حقیقت‌ها رو ایشون بر اساس اونها استنباط کردن و رمان رو نوشتن. اما قسمت‌هایی هم برای زیباتر شدن داستان ایشون اضافه کردن به خود رمان. پس تمام این چیزی که دارم براتون توضیح میدم تمام و کمال بر اساس واقعیات نیست، اما میتونم به جرئت بهتون بگم 80-90% بر اساس اتفاقات و رویدادهای واقعی هستش. حالا رمان از دو بخش تشکیل شده. یعنی شما یک فصل راجع به آقای آلفرد روزنبرگ میخونید، قرن 20، تئوریسین نازی هیتلری و یهود ستیزی، و قرن 17 بخش بعدیش که آقای باروخ یا باروک اسپینوزا هستش که یک یهودیه و اصلا تمام مسئله اسپینوزا همینجاست که چطور یک فردی که یهودی هست و یک فردی که ضد یهودی هست رو این دوتا رو چطوری با هم ترکیب کرده و در انتها یک جورایی اینا به هم میرسن. یعنی جالبیه به نظر من رمان اینجاست. رمان از اینجا شروع میشه. فصل اولش رو من با آقای روزنبرگ شروع میکنم. یک فضایی رو تصور بکنید داخل یک مدرسه‌ای که یکی از دانش آموزان در کشور استونی به شدت اعتراض میکنه و حالا به معلم زیستش یا تاریخش میگه که نه، من اعتقاد دارم که نژاد ژرمن نژاد برتره و ادیان دیگه اصلا ادیان خیلی پوچیان و اسلاو ها پسترین نژادن. اسلاو ها معمولا سمت شرق اروپا میشدن و اتفاقاتی که حالا اونجا میفته معلم خیلی شاکی میشه، اینو برش میداره میبره پیش مدیر مدرسه. اینا با هم یه بحث و گفتگویی میکنن. تو این بحث و گفتگو یعنی اینقدر بحث بالا میکشه و ایشون مثلا یه بچه 12-13 ساله اصلا هیچی رو قبول نمیکنه تا اینکه مدیر مدرسه بهش پیشنهاد میده، میگه که شما بیا این کتابی که بهت میدم رو بخون
و حفظش بکن، واقعا بخونش. و اگر دوست داشتی میتونیم این بحثمون رو پیش بگیریم دوباره، اگر علاقه‌مند بودی راجبش کامل صحبت میکنیم. این میگه که این فردی که شما داری به من کتابشو میدی کیه، چیه؟ میگه اسپینوزاه. میگه نه این احتمالا یهودیه، من نمیتونم بپذیرمش و فلان و بیسار. تا اینکه مدیر مدرسه بهش میگه ببین تو احتمالا هگل و شیلر و این فلاسفه‌ای که خیلی خیلی اعتقاد داری که آلمانیان و ژرمن هستن رو قبول داری؟ میگه بله. میگه خب اینها واقعا یکی از اون کسانی که واقعا به شدت قبولش داشتن آقای اسپینوزا بوده، پس لطفاً برو اول بخون راجبش، بعد بیا راجبش صحبت بکنیم. این تقریبا حول و حوش فصل اولش هست، یعنی ساختار به یه شکلیه که تصویر اون مدرسه و جر و بحث و دعوا و این اتفاقاتی که بهش میگن که این کتاب از کجا تو اصلا به این نتیجه رسید. میگه آقا چمبرلین مثلا سال 1800 خورده این رو نوشتن و فکت های علمی درونش هست. بعد اینا میگه اصلا فکت علمی درونش نیست، ولی با یه بچه 12-13 سال نمیتونم خیلی بحث فلسفی خیلی سنگینی داشته باشم. واسه همین بهش میگم بیا شما این متن رو بخون و حالا ادامه داستان. این قسمت داشته باشین. این شروع داستانی هستش که شما احتمالاً کتاب یا رمان رو شروع کنین بخوندن باش آشنا میشین. بعد فصل بعدی، یعنی یکی یکی فصل ها هی جابجا میشه. فصل بعدی راجع به آقای اسپینوزا هست. آقای اسپینوزا خانوادهشون از اسپانیا و پرتغال، به خاطر اینکه به شدت توی اونجا یهود ستیزی بوده و مسیحیت قدرت اول بوده، اینا فرار میکنن به سمت هلند. هلند یک کشور نسبتاً آزادتری بوده، خیلی هم با ادیان اقلیت کاری نداشتن، هر کسی دین خودش داشته، کار خودش رو میکرد. اما داستان اینجا شروع میشه که ایشون بسیار سرآمد بودن، بسیار آدم توانمندی بودن و دینشناس قوی بودن. مثلا کتاب تورات رو بلد بودن، کتاب زبور رو خونده بودن، کابالا راجبش، حالا اون کتاب خیلی در واقع فرعی یهودیان که خیلی هم ربطش میدن به فرماسونرها، اونو هم خونده بود. اصلا کلا یه دگرگونی عجیبی داشته ایشون که همه خاخام ها خیلی اعتقاد داشتن که این آدم اصلا یک واقعا نابغه است، این آدم میتونه خیلی دگرگونی ایجاد بکنه توی دین و میتونه خیلی ها رو به سمت دین بکشونه. واسه همین خیلی سرمایه گذاری روش میکردن، یعنی به خاطر اینکه خیلی تبحر خاصی داشته توی فهمیدن دین، اینها به این صورت کار میکردن که میگفتن که آقا ما به شما بودجه میدیم که شما بیا درس بخونی و کم کم به سمتی بری که تو خاخام بعدی بشی. این هم بک‌گراندی که از اون موقع میتونم بهتون بگم. اما یه قسمت دیگه هم بهش اضافه کنم. آقای اسپینوزا یه مغازه کوچیک داشتن و یه خواهر و برادرم داشته که این خواهر و برادرش خیلی با عقاید خود باروک یا باروخ خیلی مچ نبودن. اونا خیلی آدم‌های مذهبی بودن که فقط لزوماً مذهب رو با جون و دل پذیرفته بودن بدون اینکه بخوان تحقیق و حالا کار خاصی روش انجام بدن، و اون شناختی که خود باروک راجع به دینش داشت و این رو نداشتن. این هم تا اینجا داشته باشید. فصل بعدیش دوباره میریم سراغ آقای روزنبرگ، قرن 20، تئوریسین آلمان نازی. این رمان قشنگیش اینجاست که آروم آروم داره به شما شکل میده که چطور میشه قدرت، یعنی یه فردی میره تو قدرت و یه فردی از قدرت میاد پایین. خیلی واقعا روند زیباست. آقای روزنبرگ وضعیت خوبی نداشته، میخواسته دانشگاه بره و خیلی یعنی همه کار میکرده بره یه دانشگاه و یه فلسفه‌ای توی ذهنش از بچگی بوده که از کتاب آقای چمبرلین گرفته بوده که ژرمن‌ها نژاد برترن و این رو همیشه توی ذهنش بوده. از یه طرف هم کتابی که اون موقع مدیر مدرسه بهش کتاب اسپینوزا رو داده بود رو یکمش خونده بود و اون هم توی پس زمینه ذهنیش بود. حالا
خیلی دنبال کار میگشت، خیلی دنبال این بود که بتونه پیشرفت کنه، خیلی وضعیت مالی اوکی نداشت تا اینکه توی یکی از به صورت اتفاقی توی یکی از روزها دوست برادرش رو ایشون میبینه و میگه تو چی کار میکنی؟ میگه من تو آلمانم و آلمان دارم زندگی میکنم. اینم میگه که منم واقعا عاشق اینم یه روزی بیام آلمان، کاش بشه منم یه روز واقعا آلمان بیام. این اتفاق بهشون یه رد و بدلی میشه، ایشون یه نامه‌نگاری با برادر دوستشون میکنن و این نامه‌نگاری به یه سمت سوی میره که آخر به واسطه این آقا میتونن یک موقعیت پیدا بکنن که بیان آلمان زندگی بکنن. و روزنامه‌نگار یعنی روزنامه‌نگاری که لولای خیلی پایین بودن، در حد اینکه بره خبر پیدا کنه اینا. این مصادف با کم کم ظهور آلمان نازی و رایش سوم داخل آلمان که اینها کم کم داشتن قدرت رو میگرفتن. یعنی آقای هیتلر که صدر اعظم بوده، وقتی که رئیس جمهور وایمار یا آلمان از دنیا میرن، ایشون به خاطر اینکه خیلی از اعضای خود نازی ها هم داخل حزب بودن، میگن که شما بیا 2 تا سمت رو با هم داشته باش، یعنی هم رئیس جمهور بشو هم در واقع صدر اعظم، که از اونجا اصطلاح پیشوا روی آقای هیتلر میشینه. یعنی قبلش ایشون صدر اعظم آلمان بود. این قضیه مال سال 1934 هست. یعنی میخوام بهتون میگم رویه از 1920 کم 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 آلمان قدرت میگیره تا 1934. به واسطه قدرت گرفتن ایشون اتفاقات که داخل آلمان هم میفته جالبه، چون هیتلر روزنامه نازی ها رو در واقع بهشون خیلی پاهن میده. کسانی که راجع به ناسیونالیست صحبت میکنن، حزب کارگران حالا ناسیونالیست آلمانی، و اینها رو بهشون بها میده. این آقای روزنبرگ هم داخل یکی از روزنامه‌های کار میکردن که تقریباً شمه‌هایی از علاقهشون به حزب نازی وجود داشت. واسه همین ایشون پله‌های ترقی رو آروم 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 میرن بالا و همینجوری هی لول اپ میکنن تا اینکه به جایی میرسن که خیلی نزدیک میشن به شخص پیشوا، یعنی به شخص هیتلر. و ایشون مثلا با هیتلر میرن پیش واگنر، یا مثلا میرن به کسانی که مثلا چمبرلین، کسانی که خیلی تفکرات و نگاهشون و جهانبینیشون نزدیک بوده به این موضوعی که ما ژن برتریم، ما قوم برتریم. این تئوریسین کوچولوی ما آقای روزنبرگ بعد از نوشتن کتاب افسانه قرن 20 اگر اشتباه نکنم یا هزاره 20 که دومین کتاب پرفروش آلمان نازی ها بوده بعد از کتاب نبرد من آقای هیتلر، میشه یه جورایی واقعا دست راست هیتلر، چون تئوریسین بوده دیگه. اصلا این قوم برتر، نژاد برتر رو ایشون یه کتابی تألیف میکنه بر اساس اون پس زمینه که قبلا داشته و خیلی از ارج و قرب بیشتری برخوردار میشه نسبت به افراد دیگه. میخوام دوباره با هم بریم قرن 17 و پیش آقای باروک اسپینوزا. فرض کنید یه مغازه کوچیک داشته، شروع کرده به کار کردن در کنار این که حالا کنیسه هم میرفته ایشون و از دعاهای روزانه و ماهیانه دیگران ازش بهره می بردن. ایشون در کنارش یه مغازه هم داشته، به یه کسب و کاری هم مشغول بوده و کار میکرده. اما آروم آروم ایشون نگاهش به کتاب تورات و انجیل به مشکل برمیخوره. یعنی میگه به نظر من این منطقی نیست که خدا بیاد یک سری افراد رو بذار رو زمین که شما بخواید بهشون پول بدین و شما یه جورایی دارین سوء استفاده میکنین از دین. و به نظر من این کتاب رو خدا ننوشته، بلکه به نظرم نوشته‌هایی هستش که انسان این رو احتمالاً نوشته. اینا کم کمک خاخاما میام میگم و چرت و پرت نگو، این حرفا چیه پسر خوب، تو اینقدر خفنی، اینقدر عمیقی، ما رو توی اصلا یه حساب دیگه کردیم، چه کاری چه حرفی داری میزنی، کلی آدم داری گمراه میکنی.
یه آدم پای حرفش میمونه. اما این قضیه توی خاخام‌ها معمولاً در حد یک بک‌گراندی توی ذهنشون بوده که نه، این حتما یه خورده جوونی داره میکنه. 2 تا اتفاق مهم اینجا رخ میده. یکی این که یه پدر و دختری تو اون شهر بودن که اسپینوزا میره پیششون و میخواد ازشون لاتین یاد بگیره. و یه اتفاق دیگه، 2 تا جوانی وارد خونه آدم میشن به عنوان دوست که یهودی بودن و اعتقاد داشتن که ما پدر مادرمون داخل پرتغال شکنجهش میکردن و ما تونستیم فرار کنیم، من پدر مادرمون رو کشتن اونجا. ما مثلا 2 تا برادر، یکیشون میگفتش که من خیلی مشکل دارم با دین، یکیشون خیلی ادای اینو در میورد که نه، من خیلی اعتقاد دارم به یهودیت و اینطوری نشون میدادن که ما آدم‌های گمراهی هستیم که الان واقعا میخوایم نور تو به ما بتابه و ما روشن بشیم. اسپینوزا هم خیلی راحت نظرشون میگفت، هر جایی سوال داشتن ازشون میپرسید جوابشون میداد، تا اینکه این دوستی آروم آروم یه شکل خیلی عجیب غریب تری به خودش گرفت و صمیمانه تر شد، تا اینکه اسپینوزا خیلی آزادانه نظرات و اعتقاداتش رو بیان میکرد. حالا از قضا وقتی که این دوستی خیلی صمیمی تر میشه، متوجه میشه که اینها نقش پلیس خوب و پلیس بد بازی میکردن و در واقع اینا جفتشون جاسوس‌های خاخام هستن. خبر میپیچه که اسپینوزا کلا حرفایی که داره میزنه همش حرفای شیطانه، خدایی نیست و ما باید سریعا اقدام بکنیم. کنیسه به این نتیجه میرسه که ما چیکار بکنیم چیکار نکنیم. این رو بهش حکم شرم میدن. شرم یه جوری کسی که خارج از دین میشه از همه امتیازاتی که اون فرد داره سلب میشه، یعنی اون امتیازاتش گرفته میشه. یعنی به چه شکلی؟ شرم ایشون به خاطر اینکه خیلی آدم واقعا دانا و آگاهی هم بودن و خیلی هم تبحر داشتن در دین، یعنی یه فرد معمولی نبوده فقط شرم ساده بشه، میان بهش میگن که هیچ حقی نداری نه با یهودیت، نه با جامعه یهودیت، نه با یک فرد یهودی در ارتباط باشی. به همه مردم، حتی خواهرش، حتی برادرش هم میگن که شما حتی حق ندارین باهاش صحبت بکنین، خرید و فروش بکنید، حتی بهش نگاه بکنید. یعنی شما اصلا این فرد رو انقدر مورد تصورش بکنید که واقعا طرف بمیره که متوجه بشه چه خبطی کرده، چه اشتباهی کرد. ما از اینجا یکم خارج میشیم، میریم دوباره سر روزنبرگ. یه آبی من بخورم. حالا میریم سراغ روزنبرگ. اینجا دیگه سال تقریبا داره میشه 1938، یعنی زمانی که کم کم جهان داره متوجه این قضیه میشه که هیتلر یه خورده داره جینگولک بازی در میاره و داره میگه که مثلا تمام مصاحبهاش اینجوری بود که نه اصلا ما با هیچ جای جنگ نداریم، مشکلی نداریم، ولی شروع کرد به کم کم رفتن به سمت اینکه با اتریش یه رفراندوم گذاشتن و همه رأی دادن که با آلمان قاطی بشیم. با آلمان اینا یکی شدن و بعد با آلمانی ها، چون جنگ جهانی اول وقتی که پروس ترکیبش نابود شد، امپراتوری مجارستان، اتریش و آلمان بود دیگه. قسمت‌هایی از آلمان افتاد تو چکسلواکی و قسمت‌هایش افتاد تو لهستان، یعنی قسمت‌های مردم قسمت‌های مختلفی بودن که توی مرزبندی جدید کشور جدا شده بود، ولی مردمای آلمانی بود. به خاطر همین یه بهونه گیر و چکسلواکی رو گرفت تا رسید به لهستان. یه سری اسناد هستش واقعا توی این ویدیو نمی گنجه، ولی خیلی دوست دارم راجع به جنگ جهانی دوم قسمت‌هایی که اصلا قبل از شروعش من قسمت‌هایی به شما بگم، چون به نظرم با دیدن خیلی مستند و کتاب میتونم الان تقریبا خیلی کم یه جنبندی براتون بکنم که چه اتفاقی افتاد. اما خلاصش رو بهتون بگم، قسمت شمال لهستان، قسمتی که ربط داشت به یه سری سواحل، اینجا لهستان به خاطر اینکه سواحل رو داشته باشه اومده بود یه حالت، مثلا فرض کنید اگه آلمانه اینجا ساحله، به خاطر اینکه ساحل داشته باشه لهستان اومده بود اینجا رو گرفته بود. یه قسمتی خالی افتاد، یعنی ما بین این آلمان و این قسمت کوچیک که این قسمت هم آلمانی ها توش بودن، اومده بود یه مرزی کشته بود لهستان و آلمان میگه که آقا اینا خیلی بهشون
تعرض میشه، خیلی دارن اذیت میشن، خیلی بی خود و بی جهت دارن مردم آلمانی رو میکشن چون تو اقلیت بودن و نکنید این کارو و اونا هم میگن ما این کارو میکنیم. اونا میگه خیلی خب پس من هم اعمال قانونتون میکنم و حمله میکنه به لهستان. یه تفاهمی هم با روسیه قبلش بسته بوده که لهستان رو میان نصفش میکنن، چون از اون ورم روسیه اومده بود لیتوانی و لیتوانی و همینجوری استونی و اسلوواکی و همه این کشورهای شرق و آروم آروم داشت به خودش پیوست میکرد. البته اون موقع که دارم بهتون میگم جماهیر شوروی بود و میومد همه این کشورها رو داشت میگرفت تا به لهستان رسید. به آلمان گفتش آقا بیا اینو نصف کنیم. گفت اوکی. آلمان اومد نصف لهستان رو گرفت و روسیه اومد نصف دیگه‌اش رو گرفت. پس لهستان نصف شد. وقتی که آلمان حمله کرد به لهستان، کشورهای متفقین یعنی فرانسه، انگلستان به آلمان اعلام جنگ کردن، چون گفتن خط قرمز ما لهستان، نباید بهش حمله کنیم. قبلش میرفتن تفاهمنامه مینوشتن، قرارداد بین خودشون مینوشتن که دیگه آلمان حمله نمیکنه، بعد آلمان رو ادامه میداد تا اینکه اینا لهستان رو گرفتن. وقتی این اتفاق رخ داد، اینا بهش اعلان جنگ کردن و فرض رو بر این گذاشتن که مشابه جنگ جهانی اول یه سری خندق میکنن، میرن اونجا گارد میگیرن، قایم میشن تا آلمانیا حمله کنن و مثل همون جنگ جهانی اول که تو خندق ها میشستن و تیر میزدن، اونور تیر میزدن، اینور تیر میزدن، اونا میآمدن اینا میکشتن، اینا میآمدن اونا میکشتن. اما جنگ جهانی دوم به این شکل نبود و آقای هیتلر، حالا من وارد جزئیاتش نمیشم، از جنگل‌های آردن میاد به سمت بلژیک و هلند، میاد به سمت فرانسه که اینا گاز انبوری ارتش انگلیس و فرانسه رو قفل میکنه، که اون داستان دانکرک که فیلمش هم ساخته شده که اینا با کشتی میفرستنش رو انگلیس. اونجا تقریبا انگلیسی‌ها حس میکنن که شکست خوردن. حالا کاری به این قضیه ندارم، این خیلی مهم نیست. قسمت مهمش که من جنگل آردن رو خدمتتون گفتم، قسمتی هستش که بلژیک و هلند اعلام بی‌طرفی کردن، اما آلمان بهشون حمله کرد. یعنی بهشون حمله کرد و بلژیک و هلند رو گرفت. حالا این قسمتش هم داشته باشین. دوباره برگردیم سر اسپینوزای نازنین. قضیه اسپینوزا واقعا خیلی وحشتناک شده بود. یه جامعه یهودیت کوچیکی داشتن تو آمستردام که دیگه حق نداشتن با اسپینوزا در ارتباط باشن. حتی خانواده درجه یکش هم دیگه حق نداشتن با اسپینوزا در ارتباط باشن. یعنی اگه میگفتش خاخام برگشته به خواهرش گفته اگه تو با این صحبت کنی تو هم دیگه طرد میشی و شرم میشی از کنیسه. پس چه اتفاقی برای اسپینوزا میفته؟ اسپینوزا خیلی تنها میشه. تنها دوستاش فقط اون آدمی بود که لاتین داشت ازش یاد میگرفت، از دخترش در واقع، که اینجا خیلی به سمت دختری گرش پیدا میکنه از لحاظ احساسی، که من داستان عشق این هم خدمتتون میگم. اما اتفاق خیلی خیلی جالبی که اینجا میفته چیه؟ اینه که یک فردی پیدا میشه که بهش میگه آقای باروک، من حس میکنم تو طرز فکرت یه طرز فکر عادی نیست، طرز فکرت خیلی خاصه، بیا از طرز فکرت استفاده بکنیم، انتشارش بدیم و این رو به یه سمت و سوی ببریم. باروک اولش که مخالفت میکنه، بعد میشه فکر میکنه. شغل باروک هم تو این زمانی که حالا خیلی واقعا به پیسی خورده بوده، همه چیشو از دست داده بوده، این بوده که لنز درست میکرده، شیشه عدسی درست میکرده، اینجوری بهتره بگم، عدسی درست میکرده واسه یه سری تلسکوپ و یه سری حالا کارهای مختلفی که از اون عدسی ها میتونستن استفاده بکن و خیلی پولی نداشته. به این نتیجه میرسه که من داره وضعیتم فاجعه میشه، تو این شهر هم نه کسی بهم نگاه میکنه، نه کسی باهم صحبت میکنه، من چیکار بکنم؟ این آدم بهش میگه بیا من نزدیک لاهه به شما یه خونه میدم، خونه کوچولوئه ولی خیلی میتونی در آرامش باشی، با فکر آسوده خاطر میتونی بشین کتاباتو بنویسی، یعنی طرز فکرتو در واقع ترویج بدی. اینم در نهایت قبول میکنه و ایشون به سمت لاهه میره و حالا تو مسیر یه اتفاقی میفته، مثلا یه سری افراد داشتن نون میخوردن و اینا، میره پیش یکیشون، بعد میگه که مثلا جشن چیه، مثلا میگن جشن فلان چیزه، میگه او مثلا تو از کجا میدونی؟ میگه منم یهودی هم. میگه تو فلانی هستی؟ خب پس تو همونی هستی که مثلا شرم شدی؟ بعد میگه آره. اتفاقات خیلی ریزشون حالا من گذر میکنم، وارد شهر لاهه میشه، یه خونه کوچیک اونجا براش میگیره و بهش مستمری میده. میگه مثلا من در ازای این به تو اینقدر پول میدم، در ازای این که تو
این نوشتار رو به من بدی، فقط با من کار بکنی و من چاپش بکنم و بفروشمش، من پولش رو بهت میدم. که اون خیلی قبول نمیکنه همش رو داشته باشه. حالا این هم داشته باشین که ما الان تو این قسمت این شدش که آقای اسپینوزا عاشق یه دختر خانم معلم لاتینش میشه. یه قسمت دیگه این که کوچ میکنه به سمت لاهه. یه قسمت دیگهش هم قبول میکنه که این نسخه هایی که چاپ کرده یا نوشتهای خودش رو به این فردی بده که براش کار چاپ انجام بده. پس اینم تا اینجا داشته باشین. دوباره برمیگردیم به روزنبرگ. تقریبا دیگه سال 1940 یا 41 هست و آلمان فرانسه رو گرفته، هلند رو گرفته، بلژیک رو گرفته، تقریبا غرب اروپا رو گرفته و اتفاقی که رخ میده اینه که آقای روزنبرگ به یکی از آرزوهای دیرینش میرسه. یعنی میتونه اون پسر کوچولوی 12 ساله که اولین بار اسم اسپینوزا رو میشنوه امروز بره هلند و داخل خونش تمام اسناد، جواهری که بنده خدا نداشته، ولی تمام چیزهایی که داشته رو از نزدیک ببینه تا بتونه اون مسئله‌ای که از بچگی توی ذهنش بوده رو حلش بکنه. ایشون تمام کتاب‌ها، تمام اسناد رو میره اونجا و میگه هیچ کس حق نداره دست به اینا بزنه و من میخوام اینها رو بخونم. ما یه کوچولو میریم جلوتر، یعنی تقریبا دیگه سال 1943 44 توی این 4 سال 5 سال اتفاقی که رقم داره میخوره اینه که آقای روزنبرگ دسترسی داشته به این منابع و تقریبا تلاش میکرده که تمام کتاب‌ها رو بخونه تا متوجه بشه که این اسپینوزا چی بوده که انقدر از فلاسفه بزرگ آلمانی شیفته این آدم بوده. و بذار اینجا من یه کات بدم، چون اگه اینجا رو من بخوام بگم به نظرم باید تمومش بکنم. اجازه بدیم برگردیم به قرن 17 دوباره. جامعه یهودیت انگاری خیالشون راحت نشده بود، حالشون خوب نشده بود. یه فرد خیلی تندرو میاد و با چاقو آقای اسپینوزا رو میزنه. آقای اسپینوزا از این سوء قصد جون سالم به در میبره، اما اتفاقی که برشون رقم میخوره ایشون از جوانی دچار بیماری سل بودن و این ضربه چاقو و بیماری سل همش باعث میشه که به جایی برسه که متاسفانه در سن 44 سالگی فوت بکنه. آثاری که ایشون داشتن واقعاً نمادی از روشنگری هست، چه تو زمینه زیست شناسی، چه تو زمینه فیزیک، چه تو زمینه روشنگری و روشنفکری و ادامه راهی شدن برای فلاسفه قرن 18 19 20 تا به امروز. ایشون دیدگاهشون به این صورت بود که خدا همون طبیعت. البته ایشون اگه بخوایم وارد حالا فلسفه ایشون بشیم شما بهتر میدونین، ایشون اعتقاد داشتن به ماده و جوهر و حالا این داستان ها. یه خورده واقعا بحثشون سنگینه، اصلا لازم هم نیست وارد این قسمت بشیم چون خیلی کم هم توی رمان بهش اشاره شده. ولی واسه یک فردی که واقعا 44 ساله بوده و فوت میکنه واقعا خیلی دردناکه تو سن جوانی، چون 40 سالگی 50 سالگی واقعا جوانیه. خیلی دردناکه که ایشون میمیرن متاسفانه و فوت میکنن و نمیشه دیگه ادامه طرز فکر ایشون رو مردم ازش باخبر بشن، آگاه بشن. تا زمانی که حال زنده بودن سعی میکنن تمام نگارشاتشون رو داشته باشن و در انتها زمانی هم که فوت میکنن باز اینجاش هم خیلی غم انگیزه که تمام پولی که از انتشاراتی به دست میاد رو به خواهرشون میبخشن. یعنی همون خواهری که این آقا رو لعن و نفرین میکرده و کلا دورش کرده بود، حق نداری با بچه من در ارتباط باشی، حق نداری با هیچ کس در ارتباط باشی. و متاسفانه اینجا زندگی آقای اسپینوزا به پایان میرسه. برگردیم به روزنبرگ. سال 1945 که دیگه آلمان داره نفس آخرش رو میکشه، توهمات و اتفاقاتی که واسه هیتلر افتاده بوده
به حدی میرسه که حاضر میشه بچه‌ها و زن‌ها هم برن بجنگن واسه اینکه فقط یک روز بیشتر زنده بمونه و 1945 در پناهگاه خودشون در برلین ایشون خودکشی میکنن و جنگ جهانی دوم به پایان میرسه. آقای روزنبرگ رو میگیرنش و در سال 1946 در دادگاه نوورنبرگ که خیلی نزدیک هست به اسم خودشون روزنبرگ، ایشون رو اعدامشون میکنن. اینجا باید یه متاسفانه و خوشبختانه در وصف آقای روزنبرگ بگم و از این بابت متاسفانه که ما متوجه نشدیم که ایشون مسئله اسپینوزا رو آخر تونستن حل بکنن یا نه. البته مسئله اسپینوزا مسئله هستش که چالش‌هایی که این آدم با اسپینوزا داشته و خوشبختانه که نتونستن این کار رو انجام بدن، به خاطر اینکه اگر مسئله حل میشد این آدم که خودش میگن تئوریسین اردوگاه‌های کار اجباری و گازهای سمی و اتاقای هیتلر بود و تئوریسینی بود که اصلا باب کرد که ما نژاد برتریم، همه از ما پایین‌ترن. حتی راجع به ایرانی‌ها، حالا من کسانی که خیلی عاشق هیتلر هم هستن خدمتشون بگم که حتی ایرانی‌ها هم میگفتن آریایی هستن ولی نژاد خیلی پایین‌تر از اون آریای اصلی نیستن. خدمتتون عرض کنم که ایشون مسئله اسپینوزا رو با خودشون به گور بردن، اما خوشبختانه که خیلی از اسناد و کتاب‌های اسپینوزا رو سالم نگه داشتن چون نتونستن مسئله رو حل بکنن. با این شناختی که من از آقای روزنبرگ از بچگی حس می‌کنم میتونم داشته باشم و متوجهش باشم، اگر پیدا میکردن و حل میکردن این موضوع رو احتمالاً تمام اون کتابخونم نابود میکردن. من میخوام خلاصه این کتاب رو براتون باز بکنم. یک فردی داخل قومش یک فرد برگزیده بوده و سرآمد بوده و یک فردی داخل مدرسه یک فرد کوچکی بوده که فقط یک ایدئولوژی توی ذهنش بوده که هیچ شناختی راجبش نداشته اما ایدئولوژی همراهش میمونه. این فرد که تقریباً میتونست همه چی توی اون وادی رنج خودش داشته باشه، حاضر میشه از همه چی بگذره و شک بکنه به نگاهش، به عقیدهش، به دیدگاهش و جایگاه خودش رو بیاره پایین، به خاطر اینکه نمیتونسته بپذیره که من بی شرف زندگی بکنم و فقط برای این موقعیت هم زندگی بکنم که آسوده باشم. و یک فردی به دلیل اینکه یک ایده‌ای داشته و ایدئولوژی که توی ذهنش بوده میاد به قدرت میرسه و میره بالا، این آدم میاد پایین. یعنی اسپینوزا هر چقدر داره میاد پایین‌تر، این آدم داره میره بالاتر و جفت اینا میمیرن. اما تفاوتش اینجاست که یک فرد به اسم آقای اسپینوزا بعدها چقدر خوب راجبش صحبت میکنن و یک فرد مثل آقای روزنبرگ بعدها تاریخ چقدر راجبش بد میگه. خیلی از این رمان میشه استدلالای مختلفی داشت. من قبل از اینکه جمع‌بندیمو تموم بکنم فقط خدمتتون عرض کنم که چند تا جا موندش، فکر میکنم فراموش کردم. یکی از اون جا اینجا بود که اون دختری که اسپینوزا عاشقش بود چی شد؟ یعنی اون دختر عاشق دوستش شدش و آخر با دوستش ازدواج کرد و متاسفانه اسپینوزا به عشق خودش نرسید. تا آخر زندگیش هم مجرد باقی موندش. فکر میکنم همین قسمت رو فقط فراموش کردم توی توضیحاتم بگم چون نوتم بر نداشتم، یعنی واقعا هرچی تو ذهنم میاد دارم بهتون میگم. این خلاصه از کتاب اسپینوزا بود. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و تا کتاب بعدی.